مولای ما سید ما حضرت امام زین العابدین سید الساجدین علیه السلام فرمودن لا عمل الا بنیه، لا عمل الا بنیه. نیت انسان خیلی مهمه. انگیزه شما به خاطر چی یک کاری را انجام میدهید، به خاطر چی، هدف چیه. بله، عمل ثوابش در نیت عزیزان من، در نیت. آدم طاعت پروردگار عالم را برای چی بکند؟ این خدا بسیار خدای عظیم، این همه به ما احسان کرده، پدر و مادر ما احسان کرده، خواهر برادر ما احسان کرده، هر لحظه میلیاردها میلیارد احسانی او که ما نمیتونیم او را حساب بکنیم. این خدای مهربان همه اینا را به ما میدهد و ما گناه میکنیم و احسانش را از ما نمیگیرد. و هر انگامی که ما مشکلی داشته باشیم دعایی بکنیم جواب میدهد. این خدا را باید دیگر با اوامر او را به جا آورد، شکر او را به جا آورد و او را از خود نباید انسان کاری بکند که این خدایی که این همه احسان دارد، این خداوند متعال، به آدم لعنت بکند، آدم را دیگر مستحق مغفرت خود نشمارد. نیت المؤمن، مولای ما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند، حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند نیت المؤمن خیر من عمله و نیت الکافر شر من عمله و کل عامل یعمل علی نیته. بله مؤمن از عملش نیتش بهتره، چون نیت مؤمن اینه برای رضای خدا. نیتش چیه؟ برای رضای پروردگار عالم. که این نیت بسیار ثوابش بیشتره، ولی اون کارش کوچیک باشد، کارش یک سبحان الله گفته، کارش مثلا یک لیوان آب به کسی داده، این نیتش بسیار عظیم. خب کافر نیتش از عملش بدتره، چون کافر خدا را قبول ندارد، او به خاطر اهداف دیگر، انگیزه های دیگر کار انجام میده. لذا کار او ولو بد باشد، کافر آمده آدم کشته، کافر آمده کارهای فسق انجام داده، نیت او که انگیزش چیه؟ او انگیزش که خدا نیست، انگیزش شیطان، انگیزش خودشه، انگیزش شهوتشه، این نیتش از عمل او بدتره. و فرمود که هر کسی که عمل میکند مطابق نیت خود عمل میکند. بله، مطابق عمل خود. شما اگر نیت شما اطاعت خداست، خب طاعت خدا میکنی. نیت شما اگر دنیاست، به خاطر دنیا کار میکنی. ابو بصیر روایت کرده از امام جعفر صادق علیه السلام که حضرت مولای ما سید ما امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که یک بنده فقیری، یک شیعه ناداری، ناتوانی، میگه پروردگارا اگر به من 100 میلیون دلار بدی، من فلان فلان کار را بکنم. یک حسینیه در کربلا درست کنم، یک حسینیه در نجف اشرف درست کنم، یک بیمارستان در شهر خودمان درست کنم، بله یک یتیم خانه درست کنم، یک جا هم مثلا اونجا فلان کار خیر رو انجام بدم. خلاصه این میخوام فلان جا مثلا پل نیست، پل درست کنم. خب یک مؤمنی یا رب ارزقنی حتی افعل کذا و کذا من البر والوجوه الخیر، ای خدا به من پول بده تا من فلان کار رو انجام بدم، فلان کار رو انجام بدم، یک قبرستان بخرم درست کنم، وقف شیعیان کنم، خلاصه از این کارا. درسته؟ خب این دیگه پول ندارم. فاذا علم الله عز وجل ذلك منه بصدق نیت كتب الله له من الاجر مثل ما یکتب له لو عمله ان الله واسع کریم. خب خداوند متعال وقتی دید که این مؤمن با نیت خیرش، با صدق دل تمنایش همینه که ای خدا به من اینقدر پول بده که من یک حسینیه درست کنم، یک کتابخانه درست کنم، یک مدرسه برای ایتام درست کنم، فلان کار را بکنم. خدا وقتی که دید خداوند متعال که این نیتش این چنینه، برایش همون اعمال را می‌نویسه، فقط به خاطر نیت کردن. که بنویسید برای این که یک حسینیه در کربلا درست کرده 10,000 متر، یک حسینیه در نجف اشرف درست کرده 10,000 متر، یک مهمان خانه فلان جا درست کرده، یک یتیم خانه درست کرده، همون چیزایی که نیت کرده بود که خدا اگر به من پول داد ان شاء الله این کارا رو میکنه.
خدا برایش نیت میده. به خاطر چی؟ چون نیتش صادق بود. با صدق نیت این را هدفش همین بود که این کار را بکنه. خدا این را برایش مینویسه گویا که این انجام داده. همون اگر انجام میداد همون رو برایش نشان مینوشت. حالا که این پول را نداره همون را برایش مینویسه. یک لحظه دوستان من برمید. خب دوستان عزیز بیاری خود ببخشید. ابو بصیر میگوید از امام جعفر صادق علیه السلام پرسیدم عن حد العبادة التي اذا فعلها فاعلها كان مؤدیا. بله، من پرسیدم که اون آدم اون عبادت را آدم چطور انجام بده، طاعت خدا را، که اگر آدم مورد رضای خدا باشد که خدا اون را قبول بکند، این آدم چطور انجام بده؟ درسته؟ طاعت خدا را چطور آدم انجام بدهد که این طاعت خدا مورد رضای خدا، مورد قبول خدا باشد؟ فرمود حسن النیت بالطاعه. فرمود با دل پاک. نیت مهمه. با دل پاک، با نیت پاک. حسن نیت چی؟ یعنی با دل پاک، با نیت پاک طاعت خدا را بکن. با دل پاک. خدای من خدای عظیمه، من باید بکنم، من باید طاعت خدا را بکنم. خدا اگر نکنم خدا من مستحق عذاب میشوم، اگر نکنم ناشکرم، اگر نکنم خداوند متعال بی‌وفایی کردم، ناشکری خدا کردم. درسته؟ این حسن نیت. این مولای ما حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودند که حضرت صاحب رسالت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند الا ان لكل عبادة شره. شره یعنی نشاط، تراوت، نشاط، تراوت. بله، نشاط و تراوت. فرمودند که هر طاعت خدا که شما انجام میدهید یک زمانی دارد که اون نشاط دارد، یک یک جذبه دارد، یک احساسی شما دارید که با اون انجام میدید. درسته؟ یک زمان اون احساس از بین می رود، اون نشاط از بین می رود، اون وجد قلبی شما و اون عشق شما از بین می رود. خب این بله، چون احساسات ما و عواطف ما همیشه یکسان نیست. همیشه یکسان نیست. یک وقتی شما یک کار را انجام میدید با هزار شوق انجام میدید، یک وقتی هم شوق شما کم می شود. درسته؟ در عبادت هم این چنینه، در طاعت هم این چنینه. یک وقت طاعت میکنی با بسیار عشق زیاد، یک وقت اون احساس شما، اون عاطفه شما کم میشه. فرمود که هر عبادتی، هر طاعتی نشاطی دارد. ثم تصیر الى فتره. بعد آیسته آیسته این نشاط کم می شود و این عاطفه کم می شود و این عشق و جذبه کم می شود و سرد می شود. خب بله، فمن صارت شرة عبادته الى سنتی فقد اهتدى. پس هر کسی که عبادتی را شروع می کند با عشق، با علاقه، با نشاط، بسیار کار خوبیه. باید خیلی مواظب باشد که این عبادت او، این طاعت او موافق سنت من باشد، موافق شریعت حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم باشد، مطابق فرمان من باشد. شما خوب عشق عبادت گرفته، شما را عشق طاعت، شما برو نماز تراویح بخوان، درسته؟ شما را عشق عبادت گرفته، شما برو وضو پاهاتو بشو، به جای مس کردن پاهاتو بشو. شما را عشق عبادت گرفته، شما میخوای عبادت خوب نماز زیاد بخوای، الله اکبر دستار اینجا بست. خب این مطابق سنت نیست. این یعنی خاک بر سر آدم. آدم طاعت خدا را اونطوری که خدا فرموده آدم باید طاعت بکنه. متوجه هستی؟ اونطوری که خدا فرموده آدم باید عبادت کند. اونطوری که خدا فرموده آدم باید عبادت کند. بله، دل به خاک نیست که هر طوری که دلت خواست خدا را اونطوری طاعت بکنی. طاعت یعنی حرف شنوی. خب حرفش اون چیه؟ باید اونطوری انجام بدی. و من خالف سنتی فقد ضل و کان عمله فی تباب. و هر کسی که مخالفت سنت من بکند،
مخالفت شریعت عمل اون چیزی که فرمان خدا نیست یک چیز دیگر انجام بده. پس عمل او چیه؟ فقط ذل، خود او گمراه است و عملش هم بی اجر، عملش هم در تباهی خودش، فایده براش نداره. اما انی اصلی، ای مردم بدانید که من نماز میخوانم و انام، من میخوابم. اینطوری نیست که من نمیخوابم، شما اینقدر عبادت کنی که خوابیدن را ترک کنی، نه. و اصوم، روزه میگیرم، و افطر، روزه گیرم، و افطر، نه، و افطر و افطار میکنم، روزه میگیرم. این چی نیست که روز روزه بگیرم. خب یک روز روزه میگیرم، دیگر روز بعدش چی میکنم؟ افطار میکنم، روزه نمیگیرم. این چی نیست که شما خوابیدن را بر خود حرام بکنید، غذا خوردن را بر خود حرام بکنید. و اضحکو و ابکی، بعضی وقتا میخندم، بعضی وقتا گریه میکنم. فمن رغب منها، فمن رغب عن منهاجی و سنتی فلیس منی. هر کسی که از راه من، بله، و از طریق من رو برگرداند و از من نیست، از من نیست. خب بله. وقال كفى بالموت موعظة وكفى باليقين غنى وكفى بالعبادة شغلا. بله، فرمود که بهترین واعظ مرگ، بهترین اندرز دهنده مرگ، که آدم از دنیا میرود، میرود. این بدن، این دست ها کار نمیکنه، چشم ها کار نمیکنه، این زبان کار نمیکنه، باید آدم بندازه زیر خاک. مردم، و کفا بالیقین غنا، و بهترین ثروت یقینه، بهترین ثروت یقینه، که آدم یقینه به اسلام، به دین خدا، به فرمایشات اهل بیت طاهرین علیهم السلام داشته باشد. و کفا بالعبادت شغلا، و بهترین مشغولیت، بهترین کار طاعت خداوند متعال، فرمان برداری خداوند متعال.